در قسمت بعد خواهید دید. پرونده عقب نشینی کنید وگرنه اتفاقی براتون میفته که شما هیچ وقت فکرشم نمی کردین. حواستون هست خانم؟ من با اصل ازدواج میکنم. من اونو اینجوری تنها ولش نمیکنم. ولی من نمیخوام با تو ازدواج کنم. شاهدی رو که امروز به دادگاه آوردن بعد از شنیدن شهادتش دادگاه برای تصمیم گیری هیچ تردیدی نخواهد داشت. مطمئنم. اگه دادگاه اجازه میده پس شاهد توی جایگاه حاضر شه. بله اجازه هست. این خانم کیه؟ خانم وکیل معرفیشون کنید. جناب قاضی، امروز این خانم تاریخ و قانون رو عوض میکنه. امروز بعد از شهادت ایشون هیچ پدر، شوهر یا برادری، خواهر خودش، همسرش و یا دخترش رو به این راحتی نمیتونه به قتل برسونه. الو؟ من دارم با ماهین ابراهیم حرف میزنم، درسته؟ بله شما؟ من خیرخواهتونم. میخوام شما را از یه دردسر بزرگ نجات بدم. این پرونده ای که علیه انیس خان پسر داوود خان باز کردین، فوراً از این پرونده عقب نشینی کنید وگرنه اتفاقی براتون میفته که شما هیچ وقت فکرشم نمی کردین. حواستون هست خانم؟ آها، پس برای تهدید کردن من تماس گرفتین. تهدیدم میکنی؟ نه خانم. شما وکلا همتون همین مشکل بزرگ رو دارین. بین تهدید و توصیه فرق نمیذارین. من دارم بهتون توصیه میکنم، نصیحتتون میکنم. ببینین شما هر کی هستین به داوود خان این پیامو برسونید که اگه اینقدر قدرتمنده پس اینجوری پشت تلفن نیازی نیست منو تهدید کنه. برعکس شجاعت داشته باشه خودش بیاد و رو در رو با هم دیگه حرف بزنیم. اینطوری بهتر میتونه نتیجه بگیره. من مطمئنم که اون آدمی که به خاطر یه موضوع کوچیک دخترشو به قتل میرسونه اون هیچ وقت اینقدر شجاعت نداره که با من بتونه مقابله کنه. این نظر همیشگی من بوده. لطفاً خانم درگیر این سوء تفاهمات نشید. شما تا امروز مقابل آدمایی وایستاده بودین که آدمای معمولی بودن، اما داوود خان صدها و هزاران مرید داره که با یه اشاره اون میتونن جونشونم برای اون فدا کنن. خانم اگه شما قبل از تماس گرفتن با من در مورد منم تحقیق میکردین دیگه نیازی نبود خودتون رو به زحمت بندازین. من از اونایی نیستم که با این تهدیدای الکی بترسم عقب نشینی کنم. به داوود خانتون بگین این پرونده ادامه داره و انیس خان هم برای جرایمش خودش مجازات میشه. اگه شما میتونین نجاتش بدین. میتونم اصل رو ببینم؟ انیس منو باید ببخشی اصل. من اون روز از روی عصبانیت حرفای خیلی بدی زدم. تو هیچ تقصیری نداشتی. برعکس به تو ظلم شده بود. برای گناه یکی دیگه چطور میتونم تو رو مجازات بکنم؟ ماهی خانم، شما هر چی که بگین من قبول میکنم. من با اصل ازدواج میکنم. من اونو اینجوری
تنها ولش نمیکنم. ولی من نمیخوام با تو ازدواج کنم. من با همچین آدمی نمیتونم زندگی کنم که به من اعتماد نداره. اصل تو داری چی میگی؟ تو میدونی که من دوستت دارم دیگه. من نه به دوست داشتنت نیاز دارم ظفر، و نه به حمایتت نیاز دارم. و اینکه میخوای با ازدواج کردن به من لطف کنی، من اینو نمیخوام. نه اصل من نمیخوام به تو لطف کنم. تو هنوز نامزدمی. دایی و زندایی ما تو رو با هم دیگه نامزد کردن، یادت نیست؟ که اینطور ظفر؟ پس من اون روز نامزدت نبودم که تو منو ول کردی و رفتی؟ ظفر، تو با اهالی روستا برای من هیچ فرقی نداری که برای گناه یکی دیگه خواهر و دختر خودشونو مجازات میکنن. من نمیخوام با تو ازدواج کنم ظفر. من نمیخوام با هیچ مردی ازدواج کنم، چون همه مردا مثل همه. آبجی، من میخوام مثل شما بشم. مثل شما میخوام درس بخونم و یه زن قوی بشم. من نمیخوام مثل اون زنای روستایی زندگی کنم که برای زندگیشون مرداشون تصمیم میگیرن. آبجی، من میخوام پیش شما بمونم، اونم برای همیشه. اصل بازم فکراتو بکن. یه جوری نشه که بعداً به خاطر این تصمیمت پشیمون باشی دخترم. نه آبجی، من میخوام با شما زندگی کنم. میخوام مثل شما قوی باشم. اگه شما رو ول کنم و برم اون وقت خیلی پشیمون میشم. من نمیخوام مطیع کسی بشم آبجی، و این آخرین تصمیم منه. شما به ظفر بگین که برای همیشه برو، هیچ وقت دیدنم اینجا نیاد. اصل وایسا، حرفمو بشنو. با من ازدواج میکنی؟ چی شد؟ مگه این همونی نیست که همیشه میخواستی؟ اشعار ابراهیم مجازات شد و عدالت برای خواهرت اجرا شد. هنوزم نمیخوای برای زندگی خودت فکر کنی؟ نمیدونم. یعنی چی نمیدونم؟ ببین، قبول دارم توی زندگیت خیلی رنج کشیدی، اما زندگیت هنوز تموم نشده. ممکنه در ادامه این زندگی همش خوشحال باشی، این بده؟ من فکر میکنم باید به زندگیت یه فرصت دوباره بدی. من هیچ خوشحالی نمیخوام. حتی من از این زندگی هیچی نمیخوام. شما به من کمک کردین. من برای کمکتون خیلی ازتون ممنونم. اما لطفاً شما از من توقعی چیزی رو نداشته باشین که نتونم انجام بدم. من دیگه میرم. بشین. تو هم خیلی دختر دیوونه ای هستی. چرا نمیفهمی؟ من تو رو دوست دارم دختر. از صمیم قلبم تو رو میخوام. میخوام تو رو خوشحال ببینم. یعنی اینا برات مهم نیستن؟ هرچی میخواست بشه شد دیگه. ما نمیتونیم گذشته رو تغییر بدیم، اما میتونیم آینده‌مون رو تغییر بدیم، مگه نه؟ من آینده ای تو رو تغییر میدم. فقط یه فرصت بهم بده و ببین. یه بارم که شده منو امتحان کن لطفاً.
ممنونم. الو؟ آره خانم. خانم من سر فرصت اونجام. شما نگران نباشین، من سر وقت اونجا میرسم. آره نگران نباشین. باشه خداحافظ. جناب قاضی، من گزارش های پزشکی رو به ارائه شما رسوندم. طبق این گزارش ها وکیل همکار و محترممون هر اتهامی که وارد کردن کاملا بی‌اساس و اشتباهه. بنابراین از دادگاه درخواست دارم که این حکمشون رو صادر بفرمان تا ایشون برای اشتباهشون عذرخواهی کنن تا در آینده همچین اشتباهی ازشون سر نزنه. خب معین خانم، ایشون که گزارش های پزشکی رو ارائه دادن، شاهد شما کجاست؟ بله جناب قاضی، شاهدی رو که امروز به دادگاه آوردم بعد از شنیدن شهادتش دادگاه برای تصمیم گیری هیچ تردیدی نخواهد داشت، مطمئن. و آقای وکیل با ارائه این گزارش های تقلبی درخواست معذرت خواهی دارن. ایشون خودشون مجبور شدن معذرت بخوان. حرف شما درست، اما شما اون شاهدی که دارین رو صداش بزنین. برای چی منتظر هستین؟ بله آقای قاضی، ایشون توی راهن، تا چند دقیقه دیگه میرسه. این دیگه چطور حرفیه؟ وقت دادگاه خیلی با ارزشه. مسئولیت شما این بود که شاهدتون رو سر وقت به دادگاه می آوردین خانم وکیل. جناب قاضی، نرسیدن به موقع شاهد ایشون توی دادگاه این رو اثبات میکنه که ایشون نه شاهدی دارن و نه مدرک. ایشون فقط بلدن که تهمت بزنن و تهمت بزنن. جناب قاضی، به نظر من دادگاه باید این حکم رو صادر کنه که اون برای کسی همچین فرصتی فراهم نکنه که اونا بتونن به شعور موکلم توهین کنن. شما چی برای گفتن دارین؟ جناب قاضی، با شرایط سختی داره این جمعیت، چون نام دادگاه و کار دادگاه برقرار کردن عدالته، پس گاهی وقتا برای برقراری عدالت هم باید یه ذره زمان بهشون بدیم. پس من از دادگاه خواهش میکنم یه ذره زمان بهمون بده. حرفای شما درسته، اما هر کاری برای خودش اصولی داره. اگه تا 5 دقیقه دیگه شاهدتون حضور نیافت، پس ما دادگاه رو به جلسه بعدی واگذار میکنیم. متهم رو هم آزاد میکنیم. این رو فراموش نکنید. جناب قاضی، من هنوزم یه چیزی رو نفهمیدم که ما توی این دادگاه برای چه چیزی معطل شدیم. جناب قاضی، اگه پیش خانم وکیل یه مدرک و شاهدی هست که نشون بده که توی گم شدن مجید موکل من دست داره، پس ازش بخواین که اون شاهد و مدرک رو به دادگاه ارائه بدن. من واقعا نمیفهمم، اما از این که از این شاخه به اون شاخه میپرن، چی رو میخوان ثابت کنن؟ آقای قاضی، به نظر من منتظر بودن بیشتر از این دیگه فایده این نداره. شما اگه میخواین پرونده ادامه داشته باشه، پس جلسه بعدی رو تعیین کنون قربان. به نظر منم باید همین کار رو بکنیم. درسته؟ جناب قاضی، شاهد من رسید. اگه دادگاه اجازه میده، پس شاهد توی جایگاه حاضر شه. بله اجازه هست. این خانم کیه؟ خانم وکیل معرفیشون کنید. جناب قاضی، امروز این خانم تاریخ و قانون رو عوض میکنه. امروز بعد از شهادت ایشون هیچ پدر، شوهر یا برادری، خواهر خودش، همسرش و یا دخترش رو به این راحتی نمیتونه به قتل برسونه. آیا دین ما به این دختر اجازه رو نمیده که اون با رضایت خودش ازدواج کنه؟ آیا مجازات این خواسته فقط مرگه؟ آیا جامعه و قانونمون به یه دختر اجازه نمیده که اون خواسته قلبیشو بیان کنه؟ وقتی دین، جامعه و قانون اجازه میده، پس یه پدر یا برادر چطور میتونه اونو به قتل برسونه؟ اینو میشه برای من توضیح بدین و دادگاه اینو برای همه ما روشن بکنه که چطور ممکنه؟ آقای قاضی، ما اینجا وای نستادیم که موعظه خانم وکیل محترم رو بشنویم. اون این کارو بیرون از دادگاه هم میتونه انجام بده. پس چرا ایشون وقت دادگاه رو تلف میکنن آقا؟ اعتراض شما به جا نیست. خانم وکیل، شما شاهد رو معرفی کنید. شما توی این دادگاه حضور دارین. هر چیزی که میدونین میتونین راحت بگین. قسم میخورم هرچی بگم راست میگم.
آقا من مادر زهره بدشانسم و بدشانسی من اینه که این پسر منه. آقا من بدون اجازه مختوم داوود برای اولین بار بیرون از خونم قدم گذاشتم و همه عمرم فرمان بردار حرفه ایشون بودم. نه فرمان بردار نبودم، بلکه مطیع بودم. آره مطیع، ازشون پیروی کردم. اون نه تنها شوهر منه بلکه مرجع تقلیدم هم هست. من به هر حرفش ایمان دارم. من از خودم هیچ علاقه، رضایت و آرزویی ندارم. فقط هرچی اون آقا میگه همونا قبول میکنیم. زهره دختر من بهم میگفت که مامان جون گاهی وقتا باید حرف دل خودتون رو بزنین، اما توی دل من فقط حرفای مخدوم داوود بود و من همیشه سکوت میکردم. اصلا هیچی نمیگفتم. زهره هیچ تقصیری نداشت. اون بهم گفته بود که اون پسر رو دوست دارم، همونی که توی دانشگاه هم کلاسیش بود. اون بهم گفته بود، اما من ساکتش کردم. من گفتم به خاطر آبروی بابات باید ساکت بمونی. اما اون به باباش خیلی احترام میذاشت. هرچی باباش میگفت تا قبول میکرد. اما اون جلوی باباش حرف دلش رو زد. فقط همین اشتباهو کرد. نمیدونم چی گفت و چی شنید. بین پدر و دختر دعوای بزرگی شد و بعد اون شایدم مست بود. این به دخترم شلیک کردین. این دختر منو به قتل رسون. جناب قاضی، همین الان بهم خبر رسید که همسر جناب مختوم حالت روانی خوبی نداره و تحت درمان قرار گرفته. به همین دلیل از دادگاه خواهش میکنم که به هیچ یک از حرفاشون تا زمانی که درمان ایشون تموم نشده هیچ اعتمادی نکن. آره آقا، من دیوونه شدم. وقتی جلوی چشم خودم دخترم رو به قتل رسوندن من دیگه دیوونه شدم. آقا من دروغ نمیگم. این دختر منو به قتل رسونده. کدوم مادری مگه بر علیه یکی از بچه ها شهادت دروغ میگه؟ این پسر منه، عزیز دلم. اما این زهره منو به قتل رسون. اونو کشت. زهره هیچ تقصیری نداشت. اون میتونست فرار کنه و با اون پسر ازدواج کنه، اما اون خواست باباشو داداششو راضی کنه. تقصیر اون همین بود. اشتباه اون همین بود. این زهره دختر منو کشت. من برای دخترم عدالت میخوام. این آدم باید برای اشتباهاتش مجازات شه. من فقط اینو میخوام که بعد از اینکه زهرمو از دست دادم بهش بگم توی این دنیا هیچکی کنارش نبود، اما مامانش پشتش بود. مامانش براش جنگید. آقا اینو ببینین. این خونه دختر منه. آقای قاضی، به نظرم بعد از این شهادت نیازی به شاهد یا مدرک دیگه ای نیست. توسط همین شهادت
برای کشته شدن زهره و زهیر میشه تصمیم گرفت. اما اگه دادگاه مدرک بیش از این میخواد، پس جسد زهره رو کالبد شکافی میکنیم و قتلش رو میتونیم به اثبات برسونیم. همین بود. آقا منو ببخشین. آقا من برای اولین بار امروز بدون اجازه شما بیرون از خونه قدم گذاشتم. منو ببخشید و اونم رفتم بر علیه پسرم شهادت بدم. تنها پسر من اصلا خوشحال نشدم که مجازاتش میکنن، اما اینقدر مطمئنم که اطلاعات برای زهره من اجرا میشه. حالا من بعد از مردنم میتونم با اون چشم تو چشم بشم دخترم. آقا منو ببخشید. آقا منو ببخشید. من همونطور که همتون در جریان هستین، تنها وارث جایگاه خانموم پسر ایشون مختوم علیست. الان توی زندان داره برای گناهانش مجازات میشه. قانون هر مجازاتی که براش بریده اون مجازات رو حتما میکشه، اما به خاطر گناهانش خانمو اون رو از خونه، جایگاه و مقامش برکنار کرده بدون هیچ شک و تردیدی. و بر اساس خواسته شیخ مختوم داوود خان و به عنوان پسر شیخ شفقت خان، تنها وارث این جایگاه شیخ مختوم الطاف خان یعنی من هستم. مبارک. تلاش من این خواهد بود که روی این کرسی بنشینم و پا جای پای پدر و پدر بزرگم بذارم و به همه شما خدمت کنم. خیلی ممنونم. اگه فرصت پیدا کردی حتما بهش فکر کن ماهین. اون وقت میفهمی تنها مقصر من نیستم، تو هم هستی. تو منو بی شخصیت کردی ماهین. مردم بیشتر از اسم خودم من رو با اسم تو میشناختن ماهین.
من برای یه عمر بهت قول داده بودم کنارت بمونم، اما امشب دارم این قولمو میشکنم. نه به این خاطر که برات دلسوزی میکنم. گناه تو جوری نیست که کسی برات دلسوزی کنه، اما تو راست گفته بودی که مقصر تنها تو نیستی، منم هستم. و این احساس گناه داره از درون منو اذیت میکنه. اگه تو توی زندان داری مجازات میشی، پس منم توی دادگاه وجدانم مقصر شناخته شدم. من توسط این نامه میخوام اشتباهات خودم رو اعتراف کنم. من قبول دارم خیلی اشتباهات ازم سر زده و نتونستم همه توقع و انتظارات تو به جا بیارم. میدونم اون همسری که میخواستی من هیچ وقت برات نبودم. نتونستم بهت اونقدر زمان بدم، اونقدر که تو انتظارشو داشتی. من شاید به عنوان یه همسر نتونستم مسئولیتمو به جا بیارم، اما اینم واقعیت نیست که من تو رو پشت سرم رها کردم و خودم رو جلو زدم. اشعر، ما دوتا فقط زن و شوهر رسمی نبودیم، ما توسط تناب محکم عشق و اعتماد به هم گره خورده بودیم. پس چرا اینجوری از هم جدا شدیم؟ تو شاید فراموش کردی. خودت بهم گفته بودی که توی عشق 1+1 همون 2 میشه. تو عقب موندی و من جلو زدم. این اصلا ممکن نبود. اگه تو همچین حسی داشتی، پس دلیلش فقط همین بوده که همه ادعای عشق و عاشقیت همش دروغ بوده و تقصیر منم هست که من به عشق دروغیت اعتماد کردم. آره، به عشق دروغیت همیشه اعتماد کردم. حبس تا چند سال دیگه تموم میشه، اما برای من این جرم همه عمر مجازاتش میمونه. باورت میشه قرار منم مجازات بشم، مجازات وجدان خودم. این از حبس تو خیلی سخت تره مگه نه؟ الو، بگو ساجد. خبری که همکنون به دستمون رسیده اینه که حکومت تصمیم گرفته مؤسسه حقوقی فعال حقوق زن خانم ماهین ابراهیم دیگه هیچ محدودیتی برای انجام فعالیتاش نداشته باشه. مؤسسه حقوقی خانم ماهین ابراهیم که به فعالیت‌های خارجی و فساد مالی متهم شده بود، از این پس دیگه هیچ اتهامی بر علیهش وجود نداره. برای این تصمیم حکومت معلوم نیست مردم چه واکنشی از خودشون نشون میده. خبری که همکنون به دستمون رسیده اینه که حکومت تصمیم گرفته مؤسسه حقوقی فعال حقوق زن خانم ماهین ابراهیم دیگه هیچ محدودیتی برای انجام فعالیتاش نداشته باشه. الان میگیرمت، یه لحظه، الان میگیرمت، وایسا. بیا اینجا. مامان شما بیاین با همون بازی باشه بازی کنیم. بیا. الان آبجی رو دنبال میکنی. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.